سلام بچه‌ها، چطورید؟ به چنل موج خوش اومدید. امروز میخوام بهتون یاد بدم توی 8 دقیقه با این صدا یه ساز بسازی. یه سازی که بشه باش هم آکورد گرفت، هم آرپژ زد، هم ملودی زد. یه ساز خفن مثل پیانو. بریم ببینیم چه خبره. خب کل این درام لاین رو با لیوان ساختیم که آموزشش رو این بالا میذارم، برید ببینید حال کنید. امروز میخوایم با این صدا پیانو بسازیم. حالا پیانو که نه، ولی یه چیزی شبیه به پیانو. ملوداین رو میاریم بالا، ضبط میکنیم. اوکی، حالا میخوایم کوکش بکنیم. خب 3 تا صدا به ما داده، سلکت میکنیم این 3 تا صدا رو. این گزینه رو میزنیم پیچ سنتر، پیچ دریفت، اینا روی بالاترین حالت. اوکی. خب این گزینه رو هم انتخاب میکنیم، روی یکیشون دوباره کلیک میکنیم، تمام نوسانا صاف میشه. خب اوکی. خب حالا نوتی که میخوایم صدا بده رو انتخاب میکنیم. من اینو میارم روی ر و این یکی نوتا رو میارم روی ر. خب این صدای بالا یه مقدار تیزه، حذفش میکنم. بذار اینم این یکی صدا رو هم حذف بکنم. چطوره؟ این باحاله. اینو میخوام. اوکی. لاینی که صدا بود فریز میکنیم تا بهمون خروجی بده. یه لاین آدیو باز میکنیم. صدای فریز شده رو کنترل نگه میداریم، میکشیم میندازیم تو لاین جدید، به ما خروجی میده که اینه. حالا آنفریز میکنیم لاین قبلیه رو، ببینیم چی بود و چی شد. صدامون که اینه الان، این بوده قبلا. اوکی. حالا از ریورب خود نرم افزار ایبلتون میخوام استفاده بکنم. چرا؟ چون یک گزینه داره به اسم فریز که خیلی خفنه. ریوربو نگه میداره، فریز میکنه. حالا میخوام چیکار بکنم؟ یه لاین آدیو باز بکنم و ورودی صدای آدیو رو بذارم روی لاین صدایی که ریورب داره، لاین 9. خب صدایی که توی لاین 9 با تمام افکتاش و تغییراتش ضبط میخوام بشه. پس بعد از ضربه اول صدا فریز رو میزنم و این افکت رو ضبط میکنم. بریم. فریز. اوکی، عالی شد. حالا توی لاین 9 هر اتفاقی بیفته، هر افکتی فعال باشه، توی لاین 10 ضبط میشه و صدایی که ضبط کردیم ما شد این. خب یه لاین میدی باز میکنیم یا همون میدی ترک. این صدایی که ضبط کردیم و میاریم میکشیم میندازیم اینجا، وارپو میزنیم، سبک پیچ شدن صدا رو انتخاب میکنیم و میتونیم محل شروع و پایان صدا رو هم از این طریق انتخاب بکنیم. تایم اتک رو میتونیم کم و زیاد بکنیم. همینطور الان من یه دونه تیونر میارم میذارم روی این لاین تا اینکه ببینم چه صدایی دارم، چه نوتایی داره پخش میشه. یه مقدار ناکوک نوسان داره. خب اینو اوکیش میکنم. نوسانه رو میخوام، جزئی از جنس صدامه ولی باید کوک بشه. الان داره ر صدا میده. خب من 2 تا پرده میارمش پایین، میشه 2. خب حالا برای اینکه باز کوکتر صدا بده، دیتیون رو میارم روی مثبت 20، مثبت 25 بهتره. آها همینو میخوام. این صدا الان کاملا کوک شده است. آکورد میگیرم، هر چیزی بگیرم اوکی. حالا انتخاب میکنم که دقیقاً از کجا صدا بده. خب ببینید شروع صدا تاثیرات خودش رو روی جنس و رنگ صدا داره. همینطور از طریق پارامترهایی که در اختیارمون هست میتونیم به صدای ایدئالمون نزدیکتر بشیم. خب از یوتیلیتی استفاده میکنم. برای چی؟ برای کنترل حجم صداهای فرکانس پایین. خب حالا با یه مقدار دیسورت کردن صدا بهش هارمونی اضافه میکنم و همینطور قدرت صدا رو بیشتر میکنم.
خب صدای ما الان شروعش زنگ داره و پایانش محو شده است، همونطوری که میشنوید. خب چی کار بکنیم که این حضور داشته باشه؟ همینجور با زدن گزینه لوپ و استفاده از این پارامترها میتونید انتخاب بکنید که کجا تکرار بشه صدا. خیلی باحال. تا وقتی که کلاویه رو نگه دارید این صدا حضور داره. خب تو قسمت کنترل پلاگین اپراتور ما ابزار و پارامترهای دیگه ای داریم که یکیش فیلتره که دسترسی کاربردی و خوبی رو در اختیار ما برای تغییرات فرکانسی قرار میده. با قسمت کنترل پلاگین اپراتور در آینده بیشتر آشنا میشیم. فعلا میخوام یکم صدا رو تغییر بدم، الان دوستش ندارم تو این حالت. اوکی. خب با استفاده از اتوتیون میتونیم جلوی نوسان پیچ صدا رو بگیریم تا صدای کوکتری رو داشته باشیم. از این قسمت گام صدا رو انتخاب میکنید: مینور، شدت تیون، شدت هارمونی و اینکه اینجا هم میذارم روی اینسترومنت. اوکی. این حالتی که اتوتیون به صدام داده رو دوست دارم، حتی با اسکچ کست اینو بیشترش میکنم، یه حالت نواری میدم به صدا. خب حالا میخوایم یکم EQ شو دستکاری بکنیم. پرو Q3 از فاب فیلتر، های کات، لو کات. اوکی. خب فکر کنم الان یه ریورب به این صدا بدم خیلی باحال بشه. از والهالا ریورب استفاده میکنم. واو، همینو میخوام. بریم رو دراملانی که قبلا ساختیم ضبطش کنیم. خب همونطوری که خودتون شنیدید صدایی که ساختیم تو حالت آکورد خیلی خوب خودشو نشون داد. حالا من دیگه حرفی ندارم. خب رو پترنی که ضبط شده کلیک میکنیم، همه رو سلکت میکنیم، کنترل شیفت یو رو میزنیم و اینجا ریتم مورد نظر رو انتخاب میکنیم، اوکی رو میزنیم، کوانتایز میشه، همه ی نوتا میرن سر ضرب. این ریف خوراک دیلیه، میخوایم دیلی بندازیم. خب یکی از لاینای سند رو انتخاب میکنیم و روش دیلی میندازیم. من از دیلی H، دیلی استریو از شرکت ویوز استفاده میکنم. خب میذارم روی 1.8، یه مقدار های کات و لو کاتش میکنم. خب اینجا حالا فکر کنم 1/8 تریوله بهتر باشه. یس! خیلی خوب شد. نشد؟ این صدا بود. خب الان یه صدای انحصاری برای خودم دارم که میتونم توی آهنگسازی هم استفاده بکنم. شما هم میتونی توی آهنگسازی با همین تکنیکا یه صدا بسازی که انحصاری برای خودت باشه، صداهای مخصوص خودتو داشته باشی، امضای خودتو تو آهنگسازی داشته باشی. توی جلسه آینده یه ویدیو خیلی خفن، یه سورپرایز خیلی خوب براتون دارم. شنبه هفته آینده رو از دست ندید، منتظرتونم. شاکریم.